تفاوت‌ها منشأ علایق رو ایجاد میکنه، ولی این به این معنا نیستش که این تا ابد باقی میمونه. بنابراین دوست داشتن، عاشق شدن، علاقه داشتن، توجه کردن به معنای ثباتش نیست. کما اینکه ما در حال حاضر هر آنچه که در حال حاضر داریم یه مدتی خیلی دوستشون داشتیم، یه مدتی خیلی علاقه بهشون داشتیم. ذهن انسان خیلی میتونه انسان رو گول بزنه، بنابراین به ذهن نباید متکی شد. این یه تصمیم عقلی و قلبی است. باید با دل تصمیم بگیرید. این صرفاً عقلی نیست. این که من ببینم چه شرایط خوبی داره، مدرک داره، نمیدونم وجه اجتماعیشو داره، وضعیت مالی خوبی داره، فلان داره، بهمان داره، پس من با این خوشبخت میشم، این نیست. به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. در این ویدئوی آموزشی در خصوص مطلب زیبای ازدواج می‌خوایم سخن بگیم. از طبیعت می‌خوایم بیاموزیم که در این زمینه بتونه راهگشای تصمیمات ما باشه. این مطالبی که در قالب طبیعت و روانشناسی و زندگی خدمت شما عرض می‌کنیم مصداق‌های خیلی جهان شمولی داره، در اکثر موارد زیبای زندگی کاربرد داره. بنابراین خیلی بایستی با فکر، با تجربه، با طمأنینه، با صبر ازشون استفاده کرد و تصمیمات لازم رو مبذول دانست. صرف اینکه یک مطلبی رو ما یاد گرفتیم و پیروی اون سری بخوایم یه تصمیم بگیریم، مخصوصا در خصوص این ویدئوی آموزشی، بسیار کار خطرناکیه. زمینه ازدواج بسیار تصمیم مهمیه. چند تا تصمیم بسیار بسیار مهم در زندگی وجود داره، یکیش ازدواجه. به خاطر اینکه تصمیماتی که ما در زندگی میگیریم گاهن مقطعی هستند و مربوط به یک حوزه و یک بحثن، ولی بعضی از تصمیمات ما رو در مسیر قرار میدن. تصمیماتی که ما رو در مسیر قرار میده بسیار بسیار مهمه. اینکه شما تصمیم بگیرید که کتابخوان بشوید یه تصمیم بسیار خوبیه. اینکه شما مسیر کتابخوانی رو حفظ بکنید مسیر خوبیه. تصمیم بگیرید بخواید ورزش رو به عنوان قسمتی از زندگیتون قرار بدید، دوست خوب داشته باشید، قسمتی از درآمدتون رو سرمایه گذاری بکنید، ازدواج بکنید، توی مسیر زندگی قرار میگیرید. این صرفا معطوف به یک تصمیم خاص نیست. مثلا اگر من تصمیم بگیرم فلان رستوران برم پیتزا بخورم یا نه، این توی مقطع خاصه، تمام میشه میره، من رو توی یک مسیر قرار نمیده. اما زمانی که من میخوام انتخاب بکنم چه رشته تحصیلی رو بخونم، من توی یک مسیر قرار میگیرم. در کجا استخدام بشم و کار بکنم، در یک مسیر زندگی قرار میگیرم. با کی دوست بشم و زندگی بکنم، در یک مسیر قرار میگیرم. بنابراین تصمیماتی که پیرامون مسیر هستش رو خیلی خیلی با دقت و بررسی بیشتری بهش توجه بکنید. اما برگردیم به موضوع زیبای ازدواج. زمانی که شما میخواید برید یه گل رو انتخاب بکنید و از یک گل فروشی یا گلخانه رو تهیه بکنید، اولین چیزی که به ذهنتون خطور میکنه چیه؟ آفرین، آفرین، زیباییشه. میگی گلی رو انتخاب بکنم که بسیار زیبا باشه. دقیقاً همین اشتباه رو ما در ازدواج هم انجام میدیم. یعنی در اولین مرحله توجه ما به زیباییه. به زیبایی به شدت وزن میدیم که کاملاً اشتباهه. حالا چرا؟ زمانی که من این گلدون گل رو فارغ از این که شناخت خودم رو کامل بکنم، فارغ از این که شناخت رو نسبت به این گل کامل بکنم، صرف زیبایی این رو تحصیل بکنم و به محل زندگیم بیارم، بعد از یک مدتی متوجه میشم که شرایط رشد این گل رو من ندارم، توانایی نگهداری این گل رو من ندارم. نه تنها این گل رو میزنم از بین میبرم، خودم رو هم از بین میبرم. پس زیبایی که در ابتدا نمود پیدا میکرد و به عنوان یه متغیر خیلی مهم در انتخاب من مؤثر بود،
بعد از یه مدتی کلاً چی میشه؟ از بین میره. این قانون زندگیه. برای اینکه شما بتونید توی یه گلخونه، توی یه گل فروشی بهترین گل رو انتخاب بکنید، اول باید نسبت به چی شناخت پیدا کنید؟ نسبت به خودمون. نسبت به خودمون. اینکه این گل بهترینه، این تعریفش باید مشخص بشه. بهترین کیه؟ بهترین چیه؟ اصلا بهترین یعنی چی؟ بهترین انتخاب من، نه بهترین گل. بهترین گلی که برای من. پس این خیلی مهمه که من در مرحله اول شناخت داشته باشم نسبت به خودم تا ببینم که اصلا من توانایی نگهداری چه گلی رو دارم. یه نکته داخل پرانتز کنکوری 3 سال کنکور اومده خیلی مهم، این رو با طلا بنویسید. جهت انتخابی که میخواید انجام بدید، حال حاضرتون رو نگاه نکنید. انسان ها یک اشتباهی رو دائما به صورت پیش‌فرض همه روزه انجام میدن که این خود من هم صادقش هم هستم، منم انسانم، در جریان باشید. این چه اشتباهیه؟ ما دائم فکر میکنیم که ته خودمون همینه. یعنی من خسروانی هر روز نگاه میکنم، ای بابا خودم گفتم روانی، خودم نگاه میکنم که آقا من خود بهترینم همینه، من همینم. پس من شناختی که نسبت به خودم حاصل میکنم، من اخلاقم اینه، خصوصیاتم اینه، علایقم اینه، وضعیت مالیم اینه، خواستم از زندگی اینه، هدفم، برنامه‌ام، لایف استایلم اینه. این میتونه تغییر بکنه ها. این خیلی نکته مهمیه که ما با توجه به شرایط حال حاضرمون تصمیم نگیریم. ما در حال حاضر خودی نسبت به خودمون داریم که هنوز خودمون اطلاع نداریم. چی شد؟ یعنی من در حال حاضر یک شناختی نسبت به خودم ندارم و اصلا در تصورم هم نیست یه همچین توانایی، علایق، لایف استایل، خواسته، وضعیت مالی، هرچی میتونم داشته باشم و بهش برسم که در حال حاضر نرسیدم و اصلا در تخیلم هم نیست. بنابراین این که در حال حاضر شرایط من جهت نگهداری کدام گل مناسبه یک بحثه، در آینده که دقیقش چه تایمی باشه رو نمیتونیم صحبت بکنیم، شرایط نگهداری کدوم گل باز میتونم بیشتر داشته باشم بحث دیگه. هر چقدر توانایی نگهداری طیف وسیعی از گلها رو بتونید انجام بدید، این به این معناست که همش باید به نگهداری کنید. این به این معناست که وسعت انتخابتون وسیع تره. این نکته خیلی مهمه. نکته بعدی، این گل در حال حاضر چه شرایطی داره؟ این یه بحثه. این که تو آینده چه شرایطی خواهد داشت و چه تغییراتی میکنه، این بحث دیگری است. این که شما روی این گل تاثیر میذارید یا نه، جواب چیه؟ 100%. این که این گل تو منزل من باشه، تو محل کار من باشه، یا دست امیر باشه، دست علیرضا باشه، محمد باشه، بحث دیگری است. نحوه نگهداریش و رشدش کاملا متفاوته، اما خودش بنا به ذاتش، بنا به گذشته خودش. یه سوالی که خیلی مهمه، خیلی از من در مشاوره های ازدواج پرسیده میشه، این هستش که آقا گذشتهش مهمه یا نه؟ این گلو که به اصطلاح میگیرید، آیا گذشتهش مهمه یا نه؟ گذشتهش تأثیری تو حالش گذاشته یا نه؟ قطعاً تأثیر گذاشته. گذشته تأثیر گذاشته، اما اینقدری که آینده مهمه گذشتهش مهم نیست. قبول داری؟ الان من این گلدون گلو اینقدری که الانش مهمه که چه شکلی نگهداری میشه، گذشتهش اینقدر مهم نیست، ولی گذشتهش به این حال حاضرش رسوندتش. پس ما نمیتونیم بگیم گذشته مهم نیست. گذشته همه چیز مهمه. چیزی که ما در حال حاضر هستیم نتیجه گذشته است، ولی آینده از گذشته مهمتره. گذشته چیه؟ جبر. آیا میتونی تغییرش بدی؟ نه، نمیتونیم تغییرش بدیم.
پس چیزی که میتونیم تغییر بدیم آینده است. پس اینقدری که آیندهش مهمه گذشتهش مهم نیست، ولی گذشتهش هم مهمه که حال حاضرش رو ساخته. اما این که این تو چارچوب ذاتش و تواناییش و خواسته هایی که داره، اهدافی که داره، برنامه هایی که داره، تو کدوم یک از این شاخه هاش میخواد بیشتر رشد بکنه، کدوم یک از شاخه هاش رو اصلا نمیخواد رشد بکنه، خودش به عنوان یک موجود زنده خیلی مهمه. این که ما به عنوان کسی که داریم باش زندگی میکنیم کجا میایم هرسش میکنیم، میگیم کارش زیادی شد بس دیگه، درآمدزایی زیادی شد بس دیگه، پسنداز زیادی شد بس دیگه، مسافرت زیادی شد بس دیگه. اینکه کجا قیچی میکنیم و هرس میکنیم و دوست داریم چه شکلی چیده بشه بحث دیگری است. این که ما خودمون در حال حاضر میایم انتخاب میکنیم که شرایط نگهداری این گل رو داریم یک بحثه، این که شرایط نگهداری گل به مراتب بزرگتر از این رو هم در چند سال آینده خواهیم داشت بحث دیگری است. پس اگر در شرایطی هستید که اون گل مد نظرتون رو نمیتونید انتخاب بکنید، اصلاً و ابداً به تبع این که نمیتونید به فلان گل برسید شرایطش رو ندارید، پس من به ناچار در حال حاضر همین شرایط رو دارم که از بین این گل‌های زیبا تو را برگزینم، این تصور باطلیه ها، این بعداً پشیمونی میاره ها. حالا میخوام یه نکته بگم که اینو دوباره باید با طلا بنویسی. خرید یک نهال راحت، درسته؟ اما خرید یک درخت تنومند پربار جا افتاده پخته بسیار کار چیه؟ سختی. اما نگهداری نهال بسیار کار چیه؟ سختیه، کار مشکلیه. اما نگهداری یک درخت پربار و پخته و به نتیجه رسیده بسیار کار چیه؟ راحتیه. این موضوع نه تنها در زمینه ازدواج، در زمینه‌های مختلف زندگی جاری و ساریه. هر چیزی که در حال حاضر به راحتی میتونید به دست بیارید، به احتمال زیاد، من به هم سرعت خودم رو کم کردم و برای خودم سخته اینقدر با سرعت پایین تدریس کردن، ولی اینا مهمه. باید فکر کنید اگر هر چیزی رو در حال حاضر به راحتی به دست آوردید نگه داشتنش سخته، اما اگه سخت به دستش آوردید نگهداریش راحت. این بسیار بسیار در خصوص مقوله ازدواج مهمه و باید دقت بشه. مطلب بعدی که اینجا نوشتم بسیار مهمه، این هستش که ابتدا تا زمانی که به اون درجه از خودشناسی، خودشکوفایی، شناخت خودتون، خواسته خودتون، انتهای لایف استایل خودتون نرسیدید، نمیتونید بهترین انتخاب رو جهت ازدواج داشته باشید. و با توجه به اینکه دائم در حال تغییر هستید، پس دائم خواسته هاتون، آمالتون، اهدافتون داره تغییر میکنه. یعنی چی؟ یعنی من تا زمانی که مشخص نکردم تو زندگی چه لایف استایلی میخوام، چه خونه‌ای میخوام، چه ماشینی میخوام، چه ورزشی، همه چیمو باید عمدتاً بتونم تعیین بکنم و دیگه با یه انحراف معیار کمی جدا از بحث شوخی تو اون بتونم زندگی بکنم. یعنی خواسته من تو زندگی دیگه تقریباً 80-90% مشخصه. حالا دیگه هی اپل مدل‌های جدید میزنه منو وسوسه میکنه بحث دیگری است. ولی اینکه من موبایل بازم یا موبایل باز نیستم، فیلم دوست دارم یا فیلم دوست ندارم، ورزش دوست دارم یا دوست ندارم، اهل رفت آمد هستم یا نیستم، این یه بحث مهمیه. این که حالا دوست فرق میکنه، رفت آمد فرق میکنه، مدل سفر فرق میکنه، شیوه سفر فرق میکنه، ایراد نداره، این موازی به گذر زمان تغییر میکنه. ولی اینکه واقعا خواستتون از زندگی چیه خیلی مهمه، اینو باید بدونید. و این رو اگر فرد مورد نظرتون نمیدونه، یعنی باز شما دارید کار خطایی میکنید. اینو با طلا بنویسید. ازدواج لزوما به این معنا نیستش که شما به مرحله پختگی رسیدی و میدونی چی کار میخوای بکنی، چه چیزی از زندگی میخوای، دقیقاً انتخاب چه گلی برات بهترینه، شرایط نگهداری و رشد و شکوفایی هم اون و هم خودت رو داری. این باید به شرطی درست باشه که خود اون گل هم به اون درجه از پختگی رسیده باشه، خود اون گل هم به اون درجه از خودشناسی رسیده باشه. بنابراین در مرحله اول تمام محوریت شما خودتون هستید، در مرحله دوم تمام محوریت اون فردی هستش که انتخاب میکنید.
وقتی اون فردی که باش آشنا میشید هنوز نمیدونه تو زندگی میخواد چیکار کنه، رشته تحصیلیش رو دوست نداره، کارش مشخص نیست، ورزشش رو نمیدونه، لایف استایلش رو نمیدونه، خواستش از زندگی نمیدونه، هیچ چیزش معلوم نیست، به فرض اینکه شما همه تکلیفت هم معلوم باشه، شما داری تصمیم اشتباهی میگیری. ازدواج باید به مرحله از پختگی برسه که دو فرد بیان تصمیم بگیرن در کنار همدیگه بتونن زندگیشون رو بسازن، در کنار همدیگه پونزهای مشترکی جهت رشدشون بزنن و نخ یکسانی جهت بزرگ شدنشون. پس اگر شما به بهترین خودت، به خودشناسی، خودشکوفایی، استعدادها، شرایط و لایف استایل رسیدی، فرد مورد نظرت هم خواسته ها، شرایطش، همه چیزش مشخص شده و در حال حاضر شرایط زندگی با هم رو دارید، باز دوباره در حال حاضر اوکی همه چی، در حال حاضر همه چی عالیه. این اصلا به این معنا نیستش که تو آینده هم اوکیه. من اگر بتونم این جمله رو به کسانی که فعال بازار سرمایه هستن منتقل بکنم، یه پیشرفت بزرگی در امر آموزش هم صورت گرفته. پیر شده تا شده، در حال حاضر این شرکت خوبه، ولی اینکه خوب میمونه که من نمیدونم که. در حال حاضر انتخاب من خوبه، اما اینکه انتخاب من خوب میمونه یا خوب نمیمونه رو که من نمیدونم که. من دارم زندگی میکنم، شما داری زندگی میکنی، خدای نکرده با هم دیگه ازدواج کردیم، حالا دوتایی داریم با هم دیگه پیشرفت میکنیم. من میگم این کتاب خوبه، این نگرش خوبه، این لایف استایل خوبه، این سفر خوبه، این دیدگاه خوبه، این مرحله از مادیات کافیه، این درآمد عالیه، این کار خیلی خوبه، این سفر عالیه، این ورزش بیسته. این به این معنا نیستش که شما هم همسو با من داری تغییر میکنید. شما میتونه نه دقیقاً تو یه لحظه با من اوکی، 5 سال بعد تغییر کردی. برای همین میگم باید به مرحله از پختگی برسی که اون تغییرات دیگه تلرانسش کم باشه. تغییر میکنی، یهو میگی آقا این چه پونزی بود برای ما زدی، این چه نخی بود تو برای من کشیدی، دیدی گلا میخوام بزرگ بشن یه پونز میکشن با این نخ، یه جور من نگاه میکنی آقا پونز و نخ ندیدید، پونز که پونز، نخ هم که نخ دیگه. این نخ و پونز باید یکی باشه، برای همین بهش میگن همسر. این همسر از اینجا میاد، چون نخ و پونز یکیه. ولی نخ و پونز خود شما میتونید پشیمون بشید تغییرش بدید، او هم میتونه پشیمون بشه و تغییرش بده. بنابراین در ابتدای امر هر آنچه که ما نداریم میتونه دقیقاً نقطه‌ای باشه در وجودمون که علایق ما رو، توجه ما رو و عشق رو در ما برمیانگیزه. یعنی من میبینم که من گلی هستم که خار ندارم، این میبینم این چقدر خار داره، پس من خوشم میاد، میگم این قشنگه. من میبینم من یه گیاهی هستم میوه میدم، این میوه نمیده، چه گلای زیبایی میده، میگم این چقدر قشنگه. تفاوت ها منشأ علایق رو ایجاد میکنه، ولی این به این معنا نیستش که این تا ابد باقی میمونه. بنابراین دوست داشتن، عاشق شدن، علاقه داشتن، توجه کردن به معنای ثباتش نیست. کما اینکه ما در حال حاضر هر آنچه که در حال حاضر داریم یه مدتی خیلی دوستشون داشتیم، یه مدتی خیلی علاقه بهشون داشتیم. من یه برهه‌ای دوست داشتم مثل چیزها رو به دست بیارم، الان وقتی ببینم که پول در قبالش برام میچربه عوضش میکنم، میفروشمش. حالا در خصوص انسان این کار ما نمی کنیم، اما میتونه متغیر دیگری جذابتر از پول بیاد دیگه. پس این که من توی برهه یه چیز رو دوست داشتم به این معنا نیستش که تا ابد دوستش دارم ها. شما میتونید زیر و رو بکنید خودتون رو، یعنی ریشه علایقتون رو پیدا کنید. اصلا من چرا این گل رو دوست دارم؟ من گلی رو دوست دارم که هیچ خاری نداشته باشه، مثلا گلم نده، اصلا برگ سبز باشه. چرا من برگ سبز رو دوست دارم؟ من باید یه چیزی رو دوست داشته باشم که حتما گل بده، میوه بده. اصلا میوه نده چه فایده داره؟ انسان ها میتونن علایق خودشون رو موشکافانه بررسی کنن و به اصطلاح روانشون رو کاف کنن، روانشون رو شناس کنن. روانشناسی و روانکاوی برای همینه، میاد ریشه یابی میکنه و اینا رو تغییر میده. پس در حال حاضر من این خودنویس رو دوست دارم به این معنا نیستش که تا ابدا من اینو دوست دارم. میتونه کار به جایی برسه که من از خودنویس نه تنها خوشم نیاد، علاقه نداشته باشم، دوست نداشته باشم، متنفرم بشم، ولی یکی از زیباترین سرمایه گذاری های زندگی است.
اگر بتوانید با یک گل رابطه بسیار زیبا برقرار بکنید، سرمایه گذاری روی این رابطه زیباتون بکنید، وقت بذارید، انرژی بذارید، بسازیدش، باعث رشد خودتون و رشد اون بشید، باعث همسر شدن همدیگه بشید، باعث زیبا شدن زندگی همدیگه بشید، باعث معجزه زندگی همدیگه بشید. کم کم دارم شعرها رو هم میخونم براتون. این اتفاق زیبا، این سرمایه گذاری قشنگ، این که شما یه رابطه عاطفی بسیار خوب داری، یکی مثل کوه تو زندگی داری، چه همسرت چه همسرت، که میتونی همیشه روش حساب بکنی، یه دوست خیلی صمیمی داری که از همه افرادی که تو کره زمین هستن، چه جسمی چه ذهنی، به اون نزدیکتری و چقدر این ارزشمنده، چقدر این بزرگه و چقدر این غیر قابل سنجشه. بنابراین یکی از دستاوردهای یک انسان داشتن یک رابطه عاطفی خوبه، ساختنشه و پرورش دادنشه و بزرگ کردنشه، سرمایه گذاری کردن روشه. چقدر افراد هستن که ملاک سرمایه گذاری رو فقط مادیات و مثبت و منفی سهام میدونن و فارغ از اون چیزهای ارزشمندی هستن که اصلا اینقدر بزرگ و ارزشمندن که قابل اندازه‌گیری نیست. وقتی در ترازنامه زندگیتون دارایی‌های مالیتون رو می‌نویسید، جلوش یه عددی، چه به دلار چه به پوند چه به ریال، میتونید بنویسید. اینا قابل سنجشه، اینا کوچیکن. اما در مقابل یک رابطه عاطفی بزرگ نمیتونید این رو بنویسید. و چقدر جالبه که اگر یک انسان رابطه بسیار عاطفی درستی داشته باشه، خود اون رابطه عاطفی درست چقدر منجر به پیشرفت تو زندگیش میشه. اگر اون فرد راهنمایی‌های خوب بکنه، مشاوره‌های خوب بده، خیرش رو بخواد، با توجه به شناختی که داره تو شرایط سخت کنارش باشه، همراهش باشه، کمکش بکنه، چقدر اون رابطه دارایی ارزشمندیه، چقدر اون فرد ارزشمنده و چقدر اون فرد میتونه عشق رو در زندگی جاری بکنه، خوشبختی رو، رضایتمندی رو و تحمل و پذیرش تمام پستی بلندی‌های زندگی رو. خود اون یک فرد میتونه به تنهایی وزنه محرکی برای تمام زندگی باشه. بنابراین در کنار تمام این شوخیایی که میکنیم، یک تصمیمیه که هم میتونه بسیار خطرناک باشه، هم بسیار عالی باشه، طیف وسیعی رو شامل میشه. اگر در تمام زمینه‌های زندگیتون موفق باشید و به اون چیزی که دوست داشته باشید رسیده باشید، همین یه دونه رو خرابکاری کنید، کافی است برای از بین بردن تمام اون تلاش‌ها. و اگر همین یک دونه رو بتونید درست انتخاب بکنید، از طریق همین تصمیم درست ازدواجتون به هر آنچه که نداشتید تو به زندگی خواهید رسید. بنابراین خیلی مهمه که یک، عجله نکنید، وقت بذارید. میگه 500 ساعت باید برید و بیاید. حالا من میگم 500,000 ساعت اگه این کار رو بکنید دیگه احتمال اشتباهش خیلی کمه، چون دیگه تقریبا عمر تموم شده. برید بیاید شناخت حاصل کنید. خیلی از انسان ها ما خودمون رو کامل نمیشناسیم، ما خودمون نسبت به خودمون شناخت نداریم. من اگر خودم میگم بچه نظرتون راجع به من چیه، ممکنه صحبت هایی بکنید که خود من نسبت به خودم ندونم. بنابراین انسان یک مغزی داره که این مغز انقدر شیطونه که میتونه خود ما رو گول بزنه بدون اینکه ما خودمون متوجه شیم. ذهن انسان خیلی میتونه انسان رو گول بزنه. بنابراین به ذهن نباید متکی شد. این یه تصمیم عقلی و قلبی است. باید با دل تصمیم بگیرید. این صرفاً عقلی نیست. این که من ببینم چه شرایط خوبی داره، مدرک داره، نمیدونم وجه اجتماعیشو داره، وضعیت مالی خوبی داره، فلان داره، بهمان داره، پس من با این خوشبخت میشم، این نیست. این به یه جا میرسید که میبینید دیگه راضیتون نمیکنه. چرا؟ ذهن انسان یکی از چیزهایی که انسانو گول میزنه اینه که هر آنچه که نداره رو وقتی به دست میاره بی ارزشش میکنه. قدرشو دیگه نمیدونه، ارزششو نمیدونه. برای همین میگه که آقا خصلت زیبای شکرگزاری رو در خودتون نهادینه بکنید. شکر نعمتت افزون کند. این یه خصلت زیبای انسانیه. ذهن انسان به زیباترین شکل ممکن انسان رو گول میزنه. شرکت خوبی هستی، گولت میزنه، میگه تغییرش بده.
رفیق خیلی خوب داری، گولت میزنه میگه تغییرش بده. ورزش خوب رفتی، گولت میزنه میگه ولش کن. یه بازار سرمایه گذاری خوب رفتی، گولت میزنه میگه ولش کن. دائم زمان ارزیابیه. تصمیمات رو اشتباه به شما میگه. میگه ببین الان 2 ماه رفتی باشگاه لاغر نشدی، ببین فلان دکتر 2 تا نسخه پیشش تاثیر نداشت، ببین فلان شریکت 8 ماه باهات هیچ کار مثبتی نکرده. زمان ارزیابی رو غلط بهتون میگه ذهن. میگه ببین این رابطه عاطفی باش هستی، اصلا نه خوشی هستی، نه تاثیر مثبت داره، نه هیچی. ذهن گولتون میزنه. باید بتونید با دل تصمیم بگیرید. باید حواستون باشه که آیا دلتون واقعا به این کار هست؟ دلتون به این گل هست؟ دلتون به این شخص هست؟ آیا با شوک‌گذاری و توجه در لحظه حال آنچه که واقعا از زندگی در میان این همه خوبان میخواستی در این خوبی که پیدا کردی هست؟ این برات کفایت میکنه؟ این میتونه برات تمام اون چیزهایی که تو میخواستی رو بتونه ایجاد بکنه؟ و متاسفانه چون زندگی سخته، چون زندگی در حال تغییره، چون خیلی از ما خودشناسی نمی کنیم و به مرحله بلوغ شخصیتی نمی رسیم، بنابراین تنظیمات خواسته هامون، تنظیمات زندگیمون بر اساس تربیت و گذشتمونه. وقتی که وارد یک محیط با یک فردی آشنا میشیم، 2 تا دوره آموزشی میکنیم، 2 تا کلاس میکنیم، کم کم بلوغه داره میاد بالا، اون والد و اون دوران کودکی رو داره سرکوب میکنه و تغییر داره حاصل میشه. در اینچه تغییر تو علایق، تغییر تو خواسته ها، اینها داره به وجود میاد. بحث بسیار مهمی که وجود داره ادب و احترامه. خط قرمز بسیار بسیار مهمیه که اگر ادب و احترام در هیچ معقوله‌ای رعایت نشه، اون چیز دیگه ادامه دار نخواهد بود. اما از یک رابطه کوتاه مدت خرید برای جنسی از سوپرمارکت، یک لباس و هر چیز دیگری، ادب و احترام بسیار مهمه. خانواده این کسی که این رو به وجود آورده بسیار مهمه. خانواده بسیار مهمه. از قدیم گفتن مادر رو ببین دختر رو بگیر، دوباره مادر رو ببین پسر رو بگیر. مثل که پسر نقش خاصی نداره. این خانواده خیلی، چون بنده خدا صبح تا شب سر کار دیگه اون دستگاه پوز سیاره. بنابراین خانواده فوق العاده حائز اهمیته، مخصوصا بلوغ کم باشه. یعنی هرچی رشد شخصیتی فرد کمتر باشه، اهمیت خانواده، اهمیت محیط، اهمیت کسانی که در تربیت زحمت کشیدن فوق العاده حائز اهمیته. و حالا این رو چگونه میخواید به طبیعت وصلش بدید نمیدونم، اما بسیار برای ازدواج بسیار بسیار مهمه. اما یه توصیه برادرانه در امر نگهداری و در امر ازدواج، در شروع مراسم تا به سلامتی زندگی کردن، هم به عرف توجه کنید، به جامعه توجه کنید، هم بی توجه باشید. یعنی عرف و قوانین و چیزهایی که تو فرهنگ به وجود اومده نباید باعث بشه که این تصمیم زیبا از بین بره. جهیزیه سنگین، مراسم عروسی سنگین، نمیدونم مهریه سنگین، اینجور چیزا نباید بشه از بین بره، نباید بهش بی‌توجهی بشه. هم باید توجه بشه، هم باید توجه نشه. و این یک انعطاف پذیری رو میطلبه که این مهارت انعطاف پذیری جهت ارزیابی این موضوع یه مهارت بسیار مهم تو امر ازدواج. تو ازدواج منعطف بودن بسیار بسیار مهمه. تو بین تصمیمات مشترک احترام گذاشتن به علایق همدیگه، احترام گذاشتن به خواسته‌های همدیگه. من نمیتونم به زور بگم خیلی خوب تو دیگه تا همینجا رشد کردی، همینجا رشدت کافیه، ببین این کتاب من بذارم روی این گلدون بگم تو دیگه نباید اینا رشد بکنه. این سایر بخشش رشد میکنه. اجباری نیست تو زندگی. این خب میگه تحت فشار گذاشتی 3 تا شاخه ما نه کار میتونیم بکنیم، نه دوستای قدیمیمون رو ببینیم، نه فلان کار بکنیم. باشه، به جاش کارهای دیگه میرم میکنم. شما زمانی که تو ذهنتون علف هرز رو میخواید وردارید، باید یه چیز دیگه جاش بکارید. وقتی تو ذهنتون یه درخت، یه چیز خوب، یه فکر مثبت نمیذارید، ترک عادت برای همین میگه مرضه. اگه ترک عادت میخوای بکنی یه کار خوب بذاری جاش، اگه نکنی علف هرز در میاد. اینم همینه. تو نمیتونی جلو رشدشو بگیری و بگی تو چی رشد نکن، یا نمیتونی بگی من منتقدم نسبت به این موضوع، هیچ پیشنهادی ندارم.
پس زندگی مشترک زندگی این دنیاست، زورکی نیست، اجبارم نیست، کار دل، گناه من نیست، تقصیر دل. ضرب بگیرم. بنابراین اخلاق بسیار مهمه. اگر دیدید که با یک ظرف عسل هم نمی شود این مسئله رو درست کرد، سالمه داداش. اگر دیدید یه ابزار جدید برای آموزشمون گرفتیم، اگر دیدید که نمیشه با یک ظرف عسل درستش کرد، باز بد اخلاقه، غر میزنه. اصلا خصلت بد اخلاقی، غر زدن، ناراحتی بسیار بسیار خصلت خطرناکیه. کسانی که پذیرششون زیاده، انعطاف پذیریشون زیاده، رشد شخصیتیشون بالاست، در حد کمال شخصیتی رو خودشون کار کردن، به گونه‌ای که پذیرششون زیاده، باز هم خسته میشن در مقابل این چیز. بد اخلاقی رو یه متغیر بسیار بسیار رازه، هرچی که نمیخواید و اصلا بهش فکر نکنید، اونایی که میخواید و بهش فکر کنید، ورنه دقیقاً همون افتضاحی که نمیخواید سرت میاد. بگید من یه آدم خوش اخلاق میخوام، نگید میخواد بد اخلاق نباشه ها. تو خواسته هاتون منفی نخواید، دقیقاً همون میشه ها. ذهن گولتون میزنه، تو لحظه جوگیر شدی، نمیتونی ببینی، بعدا میفهمی چه افتضاحی شده. نگید مثلا دروغگو نباشد، بگید صادق باشد، امین باشد، درستکار باشد، خوش اخلاق باشد. پس یه سوال شرعی که دائما پرسیده می شود این هستش که متغیرهایی که برای بررسی ازدواج مهمه چیست؟ من برای انتخاب این گل خاکشو، هواشو، آبشو، برگاشو، کودشو، ببین معمولا انسان ها تا 7 متغیر بیشتر بررسی نمی کنن، چون مغز انسان به صورت عادی با ظریف‌هوشی معمولی به 7 متغیر بیشتر نمیتونه. وقتی 10 متغیر میشه اصلا گیج میشه، فکر میکنه تناقض بین متغیرها خورد. اما معقوله ازدواج معقوله نیستش که با زیر 7 متغیر بررسی کنی ها. یعنی بگی تحصیلاتش خوبه، قدش هم که خوبه، ریختش هم قابل تحمله، وضعیت مالیش هم که خدا رو شکر بد نیست، خانواده داره، هم محلیمونه، مثلا هم کشورمونه، تمام. این نیست. یکی از متغیرهایی که مهمه اخلاقه. اخلاق اگر نباشه، حالا این به این معنا نیستش که با آقای خسروانی آشنا شدی بد اخلاق پس حذفه. بابا به منم یه فرصت بدید، منم اخلاقم درست میشه، ولی من باید بخواهم که درست بشه. شما نمیتونی اخلاق منو درست کنی. اینو با طلا بنویسید ها. شما نمیتونی اینو تغییرش بدی، این باید بخواد که تغییر بکنه. پس این جمله‌ای که درستش میکنم، ردیفش میکنم، تغییرش میدم، در کمال نادانیه. شما به زور که نمیتونی این گل رو تغییرش بدی، که این گل باید بخواد و تغییر بکنه. شما میگی هرس کردم، کارت زیادی بود، افراط میکردی، پس اندازت زیادی بود، فلان زیاد بود، اوکی، حالا بیا تو زمینه ورزش، بیا با هم دیگه صحبت کنیم، بیا مسافرت بریم، بیا قدم بزنیم، بیا گل بگیم، گل بشنویم. این اگه خودش نخواد رشد نکنه که نمیکنه که. شما که نمیتونی این شاخش رو رشد بدی که، ولی میتونی جلوشو بگیری. و اینایی که جلوی یه چیزو میگیرن فکر میکنن میتونن باعث رشد در سایر زمینه‌ها بشن. نمیتونید. این قانون زندگیه. مطلب بعدی داخل پرانتز بگم، این خیلی مهمه. بعضی گلا مثل کاکتوس یه فاصله‌ای باید حفظ بشه، نمیتونی دست بزنی هی. بعضی گلا نه، دوست دارن هی دست بزنی، هیچ محدودیتی ندارن. بعضی گلا مثل گل قهرن، تا دست میزنی قهر میکنن ها. ببینید دقت کنید چه گلی دارید انتخاب میکنید. بعضیا یه فاصله ای رو دوست دارن، بعضیا نه، هیچ فاصله ای رو دوست ندارن. بعضیا فاصله بیشتر رو هم میپسندن. برای همین میگن کبوتر با کبوتر، باز با باز کند پرواز. این که من ازدواج کردم به این معقوله، این که شما در همه موارد زندگی با هم دیگه تصمیم میگیریم و دخالت میکنی، اصلا همچین موردی تعریف نشده براش. میگه من یه کاکتوسم، تا یه جا میتونی نزدیک من بشی، از اونجا به بعد نمیتونی نزدیک من بشی. پس این فرد دوست نداره که یکی بشه ها. لزوما همه به معنای کلمه ازدواج که اگر علیرضا درستش کرده باشه نمیخوان دقیقاً یکی بشن ها.
اصلا هدف اون از ازدواجی نیست. هدف اینه که ما در کنار همدیگه بتونیم زندگی بکنیم با یه فاصله منطقی. این خیلی مهمه. بعضیا فاصله نمیخوان، بعضیا فاصله میخوان. پس به ذات گل توجه کنید. این ذاتش رو نمیتونید تغییر بدید. شما با کاکتوس ازدواج بکنید، رشدش کنده، تغییراتش کنده، یه مقدار ناراحتی ها رو نشون نمیده، بی‌نیازی‌هاش رو نشون نمیده، خودش رو خوب نشون میده، هم پوینت های مثبت هم منفی داره. ولی کاکتوس رو نمیتونید تبدیل به غصن یوسف کنید. ذات اون گل رو نمیتونید تغییر بدید. بنابراین ذات رو بشناسید که این ذاتاً چی میخواد. ولی من اعتقاد دارم انسان چون اشرف مخلوقاته، هر آنچه که بخواهد رو میتونه تغییر بده. ولی شما نمیتونی، خودش میتونه. شما نمیتونی، خودش میتونه. یعنی من در قالب تصویر انسان در طبیعت به این دارم فکر میکنم که اگر من این گل بودم که خار داشتم و مثل کاکتوس بودم یه فاصله، میتوانستم در آینده چنان رشدی بکنم که بدون خار باشم. انسان میتونه، اما گل شاید نتونه. یه چیزی که بسیار بسیار مهمه، این خیلی ابعاد وسیعی داره و خدا رو شکر در این مجال نمی گنجه و این ویدیو فقط یه دیدی به شما راجع به این موضوع میده. چیزی که بسیار مهمه عزت نفس. عزت نفس یعنی این که من چقدر خودم رو دوست دارم. اگر کسی دیدید عزت نفسش پایینه، نشونش برای ازدواج زوده. تو اون مرحله رسیدیم که ما چه متغیرایی رو بررسی کنیم جهت انتخاب ازدواج. خب یکیش چی بود؟ خوش اخلاقی بود، خانواده بود، ادب و احترام بود، عزت نفس. اگر دیدی طرف به خودش آسیب میزنه یعنی عزت نفسش سولاخه. اون فرد به احتمال زیاد فرد مناسب و پخته‌ای جهت ازدواج هنوز نرسیده. کسی که عزت نفسش بالا باشه، برای خودش ارزش قائل باشه، برای خودش احترام قائل باشه، به خودش آسیب نمیزنه. کسی که به خودش آسیب میزنه احتمال اینکه به همه آسیب بزنه بسیار زیاده. این که رفتارش با پدرش، با مادرش، با برادرش، با خواهرش، با دوستش به چه گونه‌ایه میتونه در شناخت شما بسیار کمک بکنه. این که چه جهانبینی در حال حاضر داره و چه خواسته ای از زندگی داره تا به امروز میتونه عامل این که هم فرهنگ باشه، هم اعتقاد باشه، هم باور باشه در مرحله اول میتونه. اما اینا هیچ کدوم لازم و کافی نیست، چون همه اینا میتونه تغییر بکنه. مخصوصا که ما انسانی، ما اشرف مخلوقات، مخصوصا که ما میتونیم که به یک مرتبه همه چیز رو تغییر بدیم. بنابراین یه مقوله‌ایه که در کنار اینکه بسیار بسیار سخته ولی بسیار بسیار زیباست و ابعاد بسیار مختلف و سختی داره. اگر بتونید این رو به درستی انجام بدید، یه دارایی بسیار ارزشمند دارید و نتیجه این سرمایه گذاریتون میشه فرزند صالح. فرزند صالح داشتن یکی از زیبایی های خلقته. وقتی که فرزند اصلح داری، وقتی فرزند خوب داری، این خیلی لذت بخشه که تونستی یک انسانی رو به وجود بیاری که این انسان رو کره زمین داره خدمت رسانی میکنه، ارزش آفرینی میکنه، مردم رو راضی میکنه، مردم خوشحال میکنه، باعث بهبودی کیفیت. این چنان لذتی داره که وصف نشدنی است. یک لذتیه که وصف نشدنیه و بسیار ارزشمنده. به این درجه برسید که پدر و مادر بسیار خوبی بشید، یکی از به نظر من سطوح زیبای انسانی رو بهش رسیدید، یکی از لذت‌های والای انسانی رو بهش رسیدید. و همونطوری که ازدواج کردن سخته، تربیت فرزند از اون هم سخت‌تره. ما اگر ابتدا یاد گرفته باشیم خودمون رو تربیت بکنیم، خودمون جلوی خودمون رو، جلوی خواسته های خودمون رو، نکات منفی خودمون رو، نکات مثبت، خیلی کار سختیه، چه برای خودمون چه برای یک فرزند. بنابراین تربیت اولاد بسیار بسیار سخته، ولی اگر به درستی انجام بشه، با یک ازدواج درست و فرزند صالح داشتن، شما به هر آنچه که در این دنیا می‌خواستی رسیدی. اگر شما یک همسر گلی داشته باشید و فرزندان نازنینی داشته باشید،
این همسر و این دوتا فرزند چنان ارزشی برای شما خواهند داشت که هر آنچه که در این دنیا زندگی میتوانسته در اختیارتون بذاره شما رو غنی میکنه. یعنی با داشتن یک فرزند و فرزندان اصلح چنان چیزهایی رو به دست میارید تو این دنیا، لذتهایی رو میبرید که دیگه هیچ چیزی در مقابل اون ارزش نداره. یعنی غنی میشید، سیر میشید، سیراب میشید. ولی بهت بگم فرزند ناخلف خدایی نکرده داشته باشی، همون یه دونه فرزند ناخلف برای از بین بردن زندگیت کافیه. بنابراین قدر پدر مادراتون رو بدونید، دستشون رو ببوسید، هر چی میگن چشم، هر کاری میتونی براشون انجام بدید انجام بدید و باعث بشید که پدر مادرهاتون با وجود شما به بهترین چیزها، به زیباترین لذتهای این دنیا برسن. شما با حضور گرمتون، با مهربانیتون، با قدرشناسیتون چنان ثروتی رو میتونید، چنان احساسی رو، چنان خدمتی رو میتونید به پدر مادرتون بکنید که در هیچ زمینه زندگی نمیتونید بکنید. و یادتون نره اینها انقدر ارزشمندن که قابل تحصیل نیستن و یک بارن. همونطوری که شما خودتون رو یک بار دارید، همه این چیزها رو یک بار دارید. بنابراین هر آنچه که در توانتون هست تو هر لحظه بذارید و خودتون انشالله پدر خوبی بشید، مادر خوبی بشید. ابر انسان هر دفعه نسبت به موجودی که زیسته انسان پخته تر، کامل تر، داناتر، موفق تر و این کره زمین رفته شامل انسانهای مهربانتر، داناتر، عاشقتر، با مهر و محبت بیشتر. اون مدینه فاضله‌ای که من دوست دارم اون دنیاییه که هر کسی به عشق رسیده، هم در کارش، هم در روابطش، هم در فرزندش. کاری رو انجام نمیده به خاطر درآمدش، کاری رو انجام میده به خاطر عشقش. خدمتی رو انجام نمیده به خاطر درآمدش یا منفعت دیگه، به خاطر ذات و توانایی و استعداد و من کله گنده میخورم به خاطر اون کارهایی که میتونسته انجام بده هر کاری رو، هر خدمتی رو، هر رشته‌ای رو، هر چیزی رو به خاطر عشقش انجام میده. بعد میاد منزل، یه همسر عاشقانه داره، یه فرزند عاشقانه داره و این چرخه زیبایی عشق در دنیا متصوره. همه عاشقانه با همدیگه عشق می‌ورزن، همه با همدیگه خوشحالن، همه محبت میکنن، کسی رو اذیت نمیکنه، همه خیر همدیگه رو میخوان و همه کمک حال و افزایش کیفیت و رفاه حال دیگران میشن. زندگی بسیار زیباست، تمام مهر، عطوفت، دوست داشتن، ابراز علاقه و محبت و سرشار از عشق و زیباییه، سرشار از پیشرفت و موفقیت. امیدوارم روزی برسه در کره زمین که ما نمودار توزیع نرمال رو نصفش رو نداشته باشیم، فقط ضدیت ها رو از بین ببریم، فقط پوینت های مثبت باشه، فقط خوبی باشه، فقط عشق باشه، مرام باشه، انسانیت باشه، صفا باشه، ازدواجای خوب بشه، فرزندای خوب بشه، همتون خوشحال باشید، کیف بکنید و لذت ببرید. زیر سایه پروردگار حق خوشحال و خندان و شاد باشید. آخرین توصیه‌ام این هستش که صبور باشید. عزیزمید، دوره آموزشی که شرکت میکنید تحول فردی در شما ایجاد میکنه، ذهن شما رو تغییر میده، جهان بینی شما رو تغییر میده، بینشتون، نگاهتون، عینکی که دنیا رو نگاه میکنید تغییر میده. این تحول به راحتی صورت نمیگیره. این تو هم با تغییر تو هم با درده، تو هم با سختیه، تو هم با مشقت و مکافات و گرفتاریه. اگر دیدی حرف هم رو نمیفهمید خیلی ساده است، به ظاهر، به باطن فهمیدن همین که حرف هم رو نمیفهمی سخته. یعنی به نظر بنده قضیه کنکله. عجله نکنید، داناتر بشید، تواناتر بشید، باسوادتر بشید، با تجربه تر بشید، آگاهتر بشید، مشاوره بیشتر، راهنمایی بیشتر و دوباره شروعی دیگر. اگر دیدی یک حرف زشت زد تو ازش بگذر، این رو به دست نیار، چیز با ارزشتر به دست میاری. تو نام توبه را بنویس، امضا کردنش با من.